خواستن از خود اهل بیت علیهم السلام این بلا شک و بلا ریب بلا اشکال می باشد و چون اون ولی ما هست و لسان الله هستند و ما مهربان هستند، همونطوری که خود امام علیه السلام هستند. هر جا که بودی فحرک شفتیک فان الجواب یأتیک، هر جا که بودی لب تکان بده، ما را صدا بزن، ما صدای تو را پاسخ میگوییم. پس عزیزان ما صدای اهل بیت علیهم السلام را صدا بزنیم و در این ایام و در این روزها دوستان عزیز حضرت سید الشهدا امام حسین علیه السلام آگاه هست به شیعیان خودش که کدام دوستدارانش برایش بیشتر گریه میکنند. امام عصر علیه السلام شاهد هستند که کدام یکی از شیعیانشان برایشان بیشتر بکا میکنند و کدام یکی از شیعیان برایشان بیشتر بیتاب هستند. روایت صحیح را ببینید، کتاب شریف کامل الزیارات نوشته مرحوم ابوالقاسم جعفر ابن محمد ابن قولویه القمی رحمت الله علیه، چاپ نشر الفقاهه در قم المقدسه. این باب 32 این کتاب، حدیث 8 در این باب. حضرت امام صادق علیه السلام به عبدالله ابن بکیر این چنین میفرماید: ان الحسین علیه السلام مع ابیه و امه و اخیه فی منزل رسول الله صلی الله علیه و آله. حضرت سید الشهدا امام حسین علیه السلام در کنار جد امجدشان حضرت صاحب رسالت خاتم الانبیا صلی الله علیه و آله و سلم هستند. حضرت سید الشهدا علیه السلام در کنار پدر نامدار ایشان شیر خدا، مولای ما، آقای ما، سید ما، مظهر العجائب، امیر المؤمنین علیه السلام، لنگر زمین و آسمان هستند. در کنار مادر داغ دیده ایشان حضرت صدیقه طاهره زهرای اطهر سلام الله علیها هستند و در کنار برادرشان کریم اهل بیت حضرت امام حسن مجتبی علیه السلام هستند. در منزل رسول خدا صلی الله علیه و آله در عرش مبین و معه یرزقون و یحبرون، در آنجا در با اهل بیت اطهار علیهم السلام هستند آلا و در رزق و نعمت الهی و در کرامت الهی و در تکریم الهی. و انه لعای ان یمین العرش متعلق به یقول، حضرت امام حسین علیه السلام جانب عرش خدا هستند و دست به عرش خدا می اندازند. عرش عزیزان من معانی متعدد دارد. یک خداوند متعال جسم نیست که خداوند متعال جسم باشد، که خداوند روی عرش نشسته علیاذ بالله. یک عرش به معنای علم پروردگار عالم، بله، یک عرش به معنای علم خداوند متعال. یک عرش هم یک مخلوقیه که خداوند متعال، همونطور که کعبه در روی زمین است. پیغمبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم حج به جا آوردن، دور کعبه طواف کردن، حجر الاسود را بوسیدن. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم و رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم قطعا افضل از کعبه و افضل از حجر الاسود هستند. همچنین در آسمان هفتم، بالاتر از آسمان هفتم، اونجا مخلوقی هست به نام عرش که حقیقت آن را ما نمیدانیم. یک مخلوقی جایگاهی هست اونجا که خیلی عظیمه و خیلی مقدس و خیلی مبارک. بله، همونطوری که رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم دور خانه خدا طواف کردن و حجر الاسود را بوسیدن، حضرت سید الشهدا علیه السلام دست میاندازند به یمین عرش، جانب راس عرش الهی و یقول: یا رب انجز لی ما وعدتنی، ای خدای من، ای پروردگار من، اون وعده ای که به من داده ای به آن وعده وفا بنما. و انه لینظر الی زواره، حضرت سید الشهدا امام حسین علیه السلام به زائران خودش نگاه میکند، چه آن زائرانی که از نزدیک به کربلا مشرف شده اند و چه آن زائرانی که دیگر قدرت نداشتند، بله، سعادت نبود مشرفشان، از راه دور قلبشان میتپد، از راه دور سلام عرض میکنند، از راه دور اشکشان جاری میشود، از راه دور دلهایشان را روانه میکنند به سوی کربلا، از راه دور صدا میزنند به ابی انت و امی یا ابا عبدالله. و انه اعرف بهم و باسمائهم، من به شما چی گفتم که اهل بیت علیهم السلام خلائق را میشناسند، احوال اونها را میدانند. سید الشهدا علیه السلام خریدارهای خودش را میشناسد. سید الشهدا علیه السلام دوستداران خودش را، غلامان خودش را، نوکران خودش را
میشناسد. و اما سید الشهدا علیه السلام نوکر ندارد، غلام ندارد. سید الشهدا علیه السلام اینقدر مهربانه که ما که لیاقت غلامی او را نداریم، لیاقت سگ بودن بارگاه او را نداریم. اون قدر کریمه، اینقدر مهربانه که مانند پدر شفیق، همونطوری که یک پدر به پسر خود مهربانی میکند، بلکه هیچ پدری اونقدر به پسر خود مهربانی نمیکند که سید الشهدا امام حسین علیه السلام به عزاداران خود، به غمگساران خود و به کسانی که برایش گریه میکنند، ماتم میسرایند، نوحه میخوانند، روزه میخوانند، کسانی که روزه گوش میکنند بیتابی میکنند، کسانی که زنجیر میزنند بیتاب میشوند، کسانی که به سر خود خاک و خاکستر پاش میدهند، کسانی که به موهای سر خود را دست میاندازند و پریشان میکنند، کسانی که به سر خود با دست دوسیلی میزنند، کسانی که از پشت خود از سر خود خون جاری میکنند، اونها را سید الشهدا علیه السلام دوست دارد. و انه اعرف بهم و باسمائهم، اون امام حسین علیه السلام تک تک اونها را خوب میشناسد. اونقدر اونها خود را نمیشناسند که امام حسین علیه السلام آگاه به اونها است. و تنها امام حسین علیه السلام نیست عزیزان من، این احادیث را، تنها این حدیث را نگاه نکنید. احادیثه که وقتی که همه احادیث را آدم نگاه میکنه، امام زمان علیه السلام هم همچنین. امام زمان علیه السلام میبیند که شما چطور اشک عاشقانه به نام حضرت علی اکبر علیه السلام میریزید، آن عموی مهربانش. امام عصر علیه السلام میبیند که شما وقتی که نام حضرت قمر منیر بنی هاشم را میشنوید چطور شما بیتاب میشوید، شما چطور اشک شما جاری میشود. امام عصر علیه السلام میبینند و میدانند و میشناسند شما را، احوال شما را میدانند. امام عصر علیه السلام میدانند شما را. و هل جزاء الاحسان الا الاحسان، و اونها جوانمردانند، کریمانند. ائمه اطهار علیهم السلام این وفای شما را فراموش نمی کنند. خداوند متعال اصلا این دنیا را آفریده که شما یک کمی خوبی، یک کمی بندگی، یک کمی وفا، یک کمی نیکی از خود نشان بدهید، دیگر کتاب یک بهانه بشد که تا ابدالآباد شما در سعادت باشید. این کرم خدا، لطف خدا هست بر ما و شما. بله، و این تنها برای گریه کردن هم نیست عزیزان من. وقتی که تمام روایات را شما میبینید، اینطوری نیست که فقط اشک ریختن، جزع نمودن، به سر زدن، به سینه زدن، صیحه کشیدن، آه از دل کشیدن، فریاد کشیدن، به سر و سینه کوبیدن، جزع و بیتابی نمودن، با انواع جزع، همه اونها را شامل می شود. و بی اسمائهم، و اسماء آبائهم، اینها را میشناسد، پدر اونها را میشناسد، مادر اونها را میشناسد، اولادشان را، اهل خانهشان را میشناسد. و ما فی رحال هم من احدهم بولده، و آن چیزی که در خورجین های اونها هست. شما زائر امام حسین علیه السلام با خود چی آورد، اونها را میداند. از آن چیزی که فرزند شما را، فرزند خود را چطور خوب میشناسید. خب فرزند را از کوچکی شما بزرگ کردید، درسته؟ از روزی که متولد شده شما بغل کردید او را خوب میشناسید. پسرتان را، تمام وجود او را میشناسید، از اون وقتی که کوچک بوده تا وقتی که بزرگ میشه. تمام عادات او را، خصلت های او را میشناسید. امام حسین علیه السلام از اون بهتر و بیشتر آشنا هست با تک تک عزاداران، با تک تک محبین، با تک تک زائران. و انه لینظر الی من یبکیه فیستغفر له. حضرت سید الشهدا امام حسین علیه السلام نگاه میفرمایند، نگاه میکنند، جانم فدای امام علیه السلام. کسانی که برای او گریه میکنند، به گریه کنانش، به عزادارانش، به سینه زنانش، به نوحه خانانش، ماتم سرایانش، کسانی که ماتم میکنند، گریه میکنند اونها را، و میدانند که این شیعیان گناه کرده اند، این شیعیان گناه کرده اند، این شیعیان خیلی لغزیدن، دنیا خرابه. خب او میشناسد مهربانه، پس پدر مهربانتره. دیگر امام حسین علیه السلام دیگر تحمل ندارد که کسی که برای او گریه بکند در نامه اعمال او گناه باقی مانده باشد. خود سید الشهدا علیه السلام با آن لسان پاک طاهر، سید الشهدا علیه السلام با آن آبرویی که او پیش خدا دارد که از تمام زمین و زمان آبروی او عظیم‌تر پیش پروردگار عالم، برای این عزادار گناهکار خودش، پروردگار او
هر چی که هست، اگر بی نماز بوده، اگر نمازش را درست به جا نیاورده، اول وقت به جا نیاورده، اگر این عزادار من حجابش درست نبوده، اگر یک وقتی جای تون صحبت کرده با برادر، با خواهر، با پدر، با مادر، حق کسی را ضایع کرده، ای خدا من حسینم ای پروردگار عالم من حسینم، من حسین از تو میخواهم پروردگار، که او را تو مغفرت بفرمایی به لطف و کرمت به خاطر من. و عزیزان این را خوب بدانید که در یمین عرش، در صحبت رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم، محبوب خدا امام حسین علیه السلام دست به عرش بیندازد دعا بکند، دیگر او دعا 100% قبل از این که امام حسین علیه السلام بگوید مستجابه، اجابت شده هست، قطعیه. بعد حضرت سید الشهدا علیه السلام و یسأل اباه الاستغفار له، به پدر بزرگوارشم رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم میفرماید که پدر جان، یا جده، یا خاتم الانبیا، شیعیان من، عزاداران من، محبین من به من اظهار مودت میکنند. ببین این شیعه من اونجا گریه میکند، اشکش جاری شد، اون شیعه من بیتاب شده، اون شیعه من از بیتابی به خود میپیچد، رنگش سرخ گشته اون شیعه من حضرت قاسم علیه السلام را یاد میکند، بیتاب میشود، میگه یا جدا به اون دختر من نگاه بکن، در اونجا نشسته حضرت لیلا مادر علی اکبر علیه السلام را یاد میکند، میگه که ای عروس رسول الله، ای عروس امیر المؤمنین علیه السلام، تو چطور آه دل کشیدی، چطور به جمال حضرت علی اکبر علیه السلام نگاه کردی، چطور خداحافظی کردی با آن جوان رعنا، آن شبیه رسول الله صلی الله علیه و آله، آن اخلاق کامل، آن دریای جود و سخا و مهربانی و کرم و جوانمردی، چطور با او ودا کردی و چطور او از بر تو رفت و بر دل تو چه گذشت، و بعد از آن که منازل را که تو دیدی که ما نمیتوانیم تصور بکنیم. یا جدا، این بانو، این شیعه من، این دختر من اونجا این چنین ناله میکنه، گناهانی دارد، شما هم پیش خداوند متعال دعا بکنید. به پدر بزرگوارشان امیر المؤمنین علیه السلام میفرمایند که پدر جان، شاه مردان، شیر یزدان، اینها به حب من، به حب شما این چنین گریه میکنن، این چنین ناله میکنن، این چنین سینه میزنن، این چنین سیاه پوشی کردن، ما را فراموش نکردن، هر سال محرم به یاد ما اینا سیاه پوش میشن، اشک جاری میکنن، در خانه های خود غذای لذیذ نمیپزن، به یاد گرسنگی ما، به یاد تشنگی ما، ای خدا، به یاد مظلومیت ما در ماه محرم چیز جدید نمیخرن، هیچ چیز، لباس جدید، چیز جدید نمیخرن، میگه صبر کنیم ایام عذاب بگذرد بعد میخریم. ای خدا، پدر جان، یا امیر المؤمنین، شما برایشان از خدا طلب اجر بکنید. عزیزان، این یک منزلی است، این یک مرتبه است که عزادار سید الشهدا علیه السلام دارد که اصلا اجر و ثواب آن، عزیزان، این لطف و کرم خدا. خدا را شاکر باشید که خداوند متعال ما و شما را از امت خاتم الانبیا صلی الله علیه و آله، از شیعیان شاه مردان شیر یزدان امیر المؤمنین علیه السلام، از دوستداران، پیروان، محبین حضرت زهرای اطهر سلام الله علیها، از شیعیان، محبین، دوستداران، پیروان امام مجتبی علیه السلام، و از دوستداران و محبین و عزاداران حضرت ابی عبدالله الحسین علیه السلام و ائمه طاهرین علیهم السلام، بالخصوص آقای ما، سید ما، مولای ما، شهنشاه مشارق و مغارب، امام کریم، باب الحوائج، امام عصر عجل الله تعالی فرجه الشریف قرار داده. این منزلت که رسول خدا صلی الله علیه و آله، امیر المؤمنین علیه السلام نگاه کرم بکنن
و استغفار بکنند و طلب اجر پاداش بکنند. این اصلا در مخیله ما و شما نمی گنجد. من گفتم شما شنیدید، اما این درک کردنش اصلا برای ما و شما ناممکنه. خدا را شاکر باشید و این ایام را از دست ندهید. در این ایام مصیبت و حزن اهل بیت علیهم السلام غایت اظهار جزع و اظهار غم و اظهار دوستی و مودت نسبت به ائمه طاهرین علیهم السلام بنمایید. دیگر اگر شما دین دیگر پیدا کرده اید من نمیدانم. این ائمه کلا احادیث صحیحه را من برای شما میخوانم. مردم، راه و مسلک اهل بیت علیهم السلام این است. لعنت خدا بر اون کسی که در کلام اهل بیت علیهم السلام شک میکند یا در دل دیگران شبهه می اندازد. و یقول، بعد حضرت سید الشهدا علیه السلام میفرماید: ایها الباکی، ای کسی که اشک تو برای من جاری می شود، جزع تو برای من، بیتابی تو برای من، صیحه و زاری و فریاد و شیون تو برای من. لو علمت، ای عزاداران، اون جوانان مثلا کم سواد هستند، کسی از کاریگر دست فروش، پایشان را ببوسم، پایشان را ببوسم. همون بی سوادا که سینه میزنن، قربان معرفتشان. همون بی سوادایی که زنجیر میزنن، قربان معرفتشان، پایشان را ببوسم، کفششان را ببوسم. همون بی سوادایی که دنیا تنه میزنه که اینا بی سوادن، همون گناهکارانی که دنیا میگه که اینا گناهکارن، پایشان را ببوسم که برای امام حسین علیه السلام زنجیر میزنن، به عشق امام حسین علیه السلام. ای خدا، پایشان را ببوسم، کفشهایشان را ببوسم. جوانانی که از سر و صورتشان خون جاری میکنند، خانمانی که بچه هاشان را به عشق امام حسین علیه السلام سیاه میپوشانند، نظر میپزند، خدمت گذاری میکنند به مجالس، به هیئت ها. آفرین، خدا اجرتان را به اجر بدهد به شما. ایها الباکی، ای کسی که گریه میکنی، لو علمت ما عد الله لك، اگر تو میدانستی که چقدر منزلت داری، چقدر این عمل تو عظیم پیش خدا. خداوند متعال عزیزان، هیچ چیز در دنیا نزد خداوند متعال عظیمتر از ایمان و محبت به امیر المؤمنین علیه السلام، از ایمان و محبت به پنجتن پاک، از ایمان و محبت به 12 امام علیهم السلام و 14 نور مقدس، هیچ چیز عظیمتر نیست. و ملاک تمام نار و جهنم، حساب و کتاب و عذاب و عقاب، همه بر امین، ایمان به 14 نور مقدس و مودت و محبت آنها. این دیگر کلید تمام رمزها. اگر در این مسیر بود عزیزان، اشک شما به سرزنی سنن شما، اگر در این مسیر بود، یک قطره از اون اشک در جهنم بریزن، جهنم سرد می شود. سبحان الله، احادیث صحیح. درسته؟ یک قدم زائر برمیدارد به سوی کربلا، از ثوابش را خدا میداند که چقدر ثواب عظیم، تمام گناهانش مغفرت می شود که اصلا قابل بیان کردن نیست. یا علی مدد گفتن، یا حسین گفتن، یا زهرا گفتن، در عزای اونها، در محبت اونها عملی انجام دادن، ولو ظاهرش کوچیک باشد نزد چون اصلا ملاک اینه عزیزان من، ملاکش اینه. ملاک ظاهر عظمت ظاهر اعمال نیست که شما چقدر مسجد بزرگ درست کردید، نه، ملاکش اینه که چقدر شما مؤمنی و چقدر شما محبی، ولو بی سوادی، ولو دست فروشی، ولو کفاشی، در محله مرادخانی کابل هستی، کفاش در قم هستی، فرق نمی کند. من پای اون کفاش مرادخانی کابل که سینه میزند، زنجیر میزند را ببوسم و 1000 تا محسنی را فدای یک کفش لنگ کفش او میکنم. ایها الباکی، لو علمت ما عد الله لك لفرحت اکثر مما حزنت. اگر میدانستی که خداوند متعال چقدر اجر و پاداش برای تو آماده کرده، عده، خدا اصلا آماده، منتظر همه اینا، قاصرها از تمام این دنیا هزاران مرتبه بزرگتر. شما از اینجا از امریکا تا کابل برید، مثلا از امریکا تا تهران برید، چقدر مسافتش عظیمه، هزار مرتبه از این عظیمتر
سرزمین ها همش قصر، همش حور العین، همش ولدان مخلدون، همش غذاهای لذیذ، همش بستانها، پرندگان خوشالحال ها، درختها که برگهایش همش طلا، برگهایش همه خاک زیرش همش زعفران، یاقوت، در و یاقوت و زبرجد و زمرد و فیروزه و سنگهای بسیار گران قیمت، آبشارها، چشمه های از عسل، چشمه های از شیر، چشمه های شراب، چشمه های آب، رنگارنگ از هر طرف. یا سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله، سبحان. برای ابدالآباد. نه اونجا آدم مریض میشه، نه آدم اونجا غمی دارد، نه حزنی دارد. خود آدم، پدر و مادر آدم به برکت این عزاداریه از عذاب نجات میشه، اونجا با آدم ساکن میشه، اولاد آدم همگی. چه خوب، چه زیبا، از این چه بهتر. اگر شما میدانستید که اونجا خداوند متعال چقدر عظمت و چقدر جلالت و چقدر اسباب راحتی و خوشی برای شما آماده کرده، دیگر اصلا اینقدر خوشحال میشدی که عزاداری از یادت میرفت. و انه لا یستغفر له من کل ذنب و خطیئه. و امام حسین سید الشهدا علیه الصلاة و السلام برای عزادارش از هر گناهی که کرده، خطایی که کرده، نمازش وقتی مثلا درست نخوان، نمازش را مثلا وضویش درست نبود، روزش درست نبود، یک جایی به نامحرم نگاه کرد، یک جایی به یک کسی فحش داد، هر گناهی که کرده، به شرط این که از ایمان خارج نشده باشه. اگر از ایمان خارج شد دیگر او هیچ فایده